ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. شنونده های عزیز در یاد دارند که در گفتار پیشین از انجام پادشاهی شاپور گفته بودیم. حکایت شد که چون او به 70 و چند رسید، موبد موبدان و برادرش اردشیر را نزد خود خواند. از بس که پسرش شاپور هنوز خرد بود، از برادر خواست تا به مردی رسیدن او تاج شاهی و گنج و لشکر را صاحبی کند. 4 پند داد به اردشیر که اول شاه باید پیروزگر باشد و ز دشمن نتابد گهی جنگ روی. دوم با لشکر داد کند و قدر مردان نبرد بداند. سیوم راستی پیشه کند تا عدل و داد کاهش نیابد. و چهارم در گنج را بر زیر دستان صادق و اهل سپاه نبندد. بعد 1 سال این گفت و شنید، شاه شاپور رخت از دنیا بربست و برادرش اردشیر بر تخت ایران نشست. نخستین کاری که کرد، بزرگان ایران را بخواند. از برادر یاد آورد که زمین را از بداندیشان شسته بود و گفت که بر این تخت پایکار شاپور شاه است و چون او بزرگ شد تاج را بر سر او خواهد گذاشت. و چنین هم کرد شاه اردشیر. مردانه قول خویش بجا آورد. 12 سال با عدل و داد پادشاهی کرد. چون اردشیر نکوکار نام برآورد و همین که برادرزاده اش شاپور قابل سروری کشور شد، تاج و تخت را بر او سپرد. شاپور شاه نیز بزرگان کشور را نصیحت ها داد که از دروغ، خوشامد، پرگویی و طمع پرهیز کنند و سخن مرد دانش بشنوند تا دلها شاد شوند و منزلها آباد. با همین دادگستری شاپور 5 سال و 4 ماه پادشاهی کرد. روز به نخچیرگاه رفت و پس از شکار در خوابگاهی که برایش آماده کرده و بر فرازش ستاره زده بودند به خواب رفت. اتفاقا باد شدید برخاست و چوبی که بر سرش ستاره بود کند و بر سر شاه افتاد و کاخ عمر او را برباد داد. پسر شاپور بهرام چندی در ماتم پدر نشست و پس کمر کشورداری بست. نخست سخنش بر تخت شاهی این بود که هر شاه کز داد گنج آگند، بداند کز آن گنج نپراگند. و با همین راه و نگاه 14 سال پادشاهی کرد. چون سال پادشاهیش به 2 هفت رسید، بناگه بیمار شد و از بس که تنها 5 دختر داشت
مهر و تخت و کلاه را به برادر کوچکش یزدگرد سپرد. اگرچه او هم به رسم اجداد از عدل و داد سخن گفت و در اول با خرد بود جفت، چو شد بر جهان پادشاهیش راست، به تدریج از خود رفت خردمند را خوار و رسم شاهی را بیکار کرد. کار به جای رسید که وزیرانش از خوف تندی شاه فرستادگان دیگر مرز و بوم را خود می پذیرفتند و بهانه پیش می آوردند که شاه را فرصتی بار نیست. بدین طریق 7 سال از پادشاهی دلازارانه اش گذشت و سال 8 یزدگرد صاحب پسری گشت که بهرام نامش کرد. ستاره شناس هند سروش و اخترشناس پارسی هوشیار فال زدند که نوزاد شاه 7 کشور می شود و آوازه شاددلی و پارساییش تا دورادور می رود. رد و موبد و پاک دستور شاه چاره جستند که شاهزاده خوی پدر نگیرد، وگرنه همه بوم را ولنگار می کند و مردم را خوار و زار. همه نزد شاه یزدگرد آمدند و مصلحت دادند که برای تربیه شاهزاده باید بهترین مربیان را از همه مرز و بومها گرد بیارد. یزدگرد این پیشنهاد پذیرفت، از هر کشور موبد جهان دیده و نیکپی بخرد جمع آورد، برایشان شرایط مهیا کرد تا پسرش را از همه هنرها برخوردار و با دانش و خرد یار بسازند. در آن میان 2 نیزدار نامور عرب منظر و نعمان هم بودند که نیز عزم بندگی و ستایندگی فرزند شاه کردند و او را از هنرهای خویش سواری و گردی و اسپ‌افکنی آگاه کردند. این همه کار چی بار آورد؟ از گفتار امروزه خواهید فهمید. گوینده ها حاجی اسماعیل پیر محمدزاده، نظر یزدانی، گلرخسار صفی، عبدالرشید خوجمقلوف و بنده. سپردن یزدگرد پسرش بهرام را به منظر و به نعمان و پرورش کردن او را. چو بشنید از او این سخن یزدگرد، روان و خرد را برآورد گرد. نگه کرد از آغاز فرجام را، بدو داد پرمایه بهرام را. بفرمود تا خلعتش ساختند، سرش را به گردون برافراختند. تنش را به خلعت بیاراستند، ز در اسب شاه یمن خواستند. از ایوان شاه جهان تا به دشت، همی اسب و اشتر و حودج گذشت. پرستنده و دایه بیشمار، ز بازارگه تا دری شهریار. ز دروازه تا پیش درگاه شاه، همه بسته آذین به بازارگاه. چو منظر بیامد به شهر یمن، پذیره شدندش همه مرد و زن. چو آمد به آرامگاه از نخست، فراوان گزید از سواران بجست. ز دهقان و تازی و پرمایگان، توانگر گزید و گرانسایگان. از آن مهتران 4 زن برگزید، که اندر گهر بود نژادش پدید. 2 تازی 2 دهقان ز تخم کیان، که بستند بر دایگانی میان. همی داشتندش چنین 4 سال، چو شد سیر شیر و براگند یال. به دشواری از شیر کردند و باز، همی داشتندش ببر بر بناز.
چو شد 7 ساله به منظر چه گفت که آن رای با مهتری بود جفت. چونین گفت که مهتری سرفراز ز من کودکی شیرخوارم مساز. به داننده فرهنگیانم سپار که آمد کنون گاه آموزگار. بدو گفت منظر که ای سرفراز به فرهنگ نوزت نیامد نیاز. چو هنگام فرهنگ باشد تو را به دانایی آهنگ باشد تو را. به ایوان نمانم که بازی کنی و بازی همی سرفرازی کنی. چونین پاسخ آورد بهرام باز که از من تو بیکار خورده مساز. مرا بخردی هست اگر سال نیست بسان گوانم برو یال نیست. تو را سال هست و خرد کمتر است نهاد من از رای تو دیگر است. ندانی که هر کس که هنگام جوست ذکار آن گزیند که باید نخوست. تو گر باز هنگام جویی همی از اندیشه دل را بشویی همی. همان کار بیگاه بیبر بود بهین از تن مردمان سر بود. هر آن چیز کاندر خوری پادشاست بیاموزیم تا بدانم سزاست. سری راستی دانش آید نخست خنک آن کز آغاز فرجام جوست. نگه کرد منظر بدو خیره ماند به زیر لبان نام یزدان بخواند. فرستاد هم در زمان رهنمون سوی سورسان سرکش بر هیون. 3 موبد نگه کرد فرهنگ جوی که در سورسان بود با آبروی. یکی تا دبیری بیاموزدش دل از تیرگی ها بیفروزدش. یکی آنکه دانستنی باز و یوز بیاموزدش کام بود دل فروز. و دیگر که چوگان و تیر و کمان همان گردش تیغ با بدگمان. چپ و راست پیچان اینان داشتند میانی یلان گردن افراشتند. 3 دیگر که از کار شاهنشهان ز گفتار و کردار کاراگهان. بگوید به بهرام خسرو نژاد سخن هرچی دارد ز گیتی بیاد. چو آن موبدان پیش منظر شدند ز هر دانش داستان ها زدند. تنی شاهزاده بدشان سپرد فزاینده خود دانشی بود و گرد. چنان گشت بهرام خسرو نژاد که اندر هنر داد مردی بداد. هنر هرچی بگذشت بر گوش او به فرهنگ یازان بودی هوش او. چو شد سال آن نامور بر 2 6 دلاور گوی گشت خورشید فش. به موبد نبودش به چیز نیاز به فرهنگ و چوگان و هم یوز و باز. به آوردگه بر اینان تافتن برافکندن اسب و هم تافتن. به منظر چنین گفت که پاک رای گسی کن هنرمند را باز جای. از آن هر یکی را بسی هدیه داد ز درگاه منظر برفتند شاد. از آن پس به منظر چنین گفت شاه که اسپان این نیزداران بخواه. بگو تا بپیچند پیشم اینان به چشم اندر آرند نوگی سنان. بهای کنند آنچه آید خوشم دیرم بیش خواهم بر ایشان کشم. چون این پاسخ آورد منظر بروی
که ای پرهنر خسروی نامجوی، گلهدار اسپان من پیش توست، خداوندی اسپان به دل خویش توست. گر از تازیان اسب خواهی خرید، مرا رنج و سختی چی باید کشید؟ بدو گفت بهرام که ای نیک نام، بگیتید بادا همه ساله کام. من اسپین گزینم که اندر نشیب، بتازم نبینم اینان از نهیب. چو باتک چنان پایدارش کنم، به نوروز با باد یارش کنم. وگر آزموده نباشد ستور، نشاید به تندی برو کرد زور. به نومان بفرمود منظر که رو، فسیله گزین از گلهداری نو. همه دشت نیزه سواران بگرد، نگر تا که دارند اسپین نبرد. بشد تیز نومان 100 اسپ آورید، ز اسپان جنگاوران برگزید. چو بهرام دیدان بیامد به دشت، چپ و راست پیچید و چنده بگشت. هر اسپی که با باد همبر شدی، همان زیر بهرام ببر شدی. بر این گونه تا برگزیدش خره، یکی باد پای کشاده بره. هم از داغ دیگر کمیتی برند، تو گفتی ز دریا در آمد نهند. همه آتش افروخت از نعل او، همه خون چکید از بری لعل او. بها داد منظر چو بود ارزشان، که در بیشه کوفه بود مرزشان. بپذروفت بهرام از او این 2 اسپ، فروزنده بر سان آذرگوش اسپ. همه داشتش چون یکی تازه سیب، که از باد ناید برو بر نهیب. به منظر چنین گفت روز جوان، که ای مردی با هنگی روشن روان. چنین بی بهانه همه داریم، زمان بتیمار نگذاریم. همه هر کی بینی تو اندر جهان، دلی نیست اندر جهان بی نهان. ز اندوه باشد رخی مرد زرد، برآمش فزاید تنی راد مرد. تنی خوب رخ رامش افزای بس، که زن باشد از درد فریاد رس. به زن گیرد آرام مردی جوان، اگر تاجدار است اگر پهلوان. همان زو بود دین یزدان به پای، جوان را به نیکی بود رهنمای. کنیزک بفرمای تا 5 6، بیارند با زیب و خورشید فش. مگر زان 1 2 گزین آیدم، هم اندیشه بافرین آیدم. مگر نیز فرزند بینم یکی، که آرام دل باشدم اندکی. جهاندار خشنود باشد ز من، ستوده بمانم به هر انجمن. چو بشنید منظر ز برنا سخن، برو آفرین کرد مردی کهن. بفرمود تا مرد پوینده تفت، سوی کلبه مرد نخاس رفت. بیاورد رومی کنیزک 40، همه از دری کام و آرام دل. 2 بگزید بهرام از آن گل رخان، که گل پوستشان آج بود استخوان. به بالا به کردار سروی سهی، همه کام و زیبایی و فرهی. از آن 2 ستاره یکی چنگ زن، دگر لاله رخ چون سهیل یمن. به بالا چو سرو و به گیسو کمند، بها داد منظر چو آمد پسند. بخندید بهرام و کرد آفرین، رخش گشت همچون بدخشی نگین. داستان بهرام
با کنیزک چنگ زن در شکار. بجوز گوی و میدان نبودی شکار، گه زخم چوگان و گاه شکار. چنان بود که یک روز به انجمن، به نخچیرگه رفت با چنگ زن. کجا نام آن رومی آزاده بود، که رنگی رخانش چو بیجاده بود. دلارام او بود هم کام او، همیشه به لب داشتی نام او. بر روز شکارش هیون خواستی، که پشتش به دیبا بیاراستی. فروهشته زو 4 بودی رکیب، همی تاختی در فراز و نشیب. رکابش 2 زرین 2 سیمین بودی، همان هر یک گوهراگین بودی. همان زیر ترکش کمان مهره داشت، دلاور ز هر دانش بهره داشت. به پیش اندر آمدش آهو 2 جفت، جوان مرد خندان به آزاده گفت که ای ماه، چون من کمان را به زه برارم به شست اندر آرم گره. کدام آهو افکنده خواهی به تیر، که ماده جوان است و همتاش پیر. چون این گفت آزاده ای شیر مرد، به آهو نجویند مردان نبرد. تو آن ماده را نره گردان به تیر، شود ماده از تیر تو نره پیر. وزان پس هیون را برانگیخت تیز، چو آهو ز چنگی تو گیرد گریز. همان مهره انداز تا گوش خویش، نهد همچنان خار بر دوش خویش. همان گه ز مهره بخوردش گوش، به آزار پایش برآرد به دوش. به پیکان سر و پا و دوشش بدوز، چو خواهی که خوانمت گیتی فروز. چو بشنید بهرام از او این سخن، به یاد آمدش گفته های کهن. کمان را به زه کرد بهرام گور، برانگیخت زان دشت ارمنده شور. 2 پیکان به ترکش یکی تیر داشت، به دشت اندر از بهر نخچیر داشت. همان گه که آهو شد اندر گریز، سپهبد سروهای آن نره تیز. به تیری 2 پیکان ز سر برگرفت، کنیزک به 2 مانده اندر شگفت. همان در زمان نره چون ماده گشت، سرش زان سروح سیاه ساده گشت. همان به سروگاه ماده 2 تیر، بزد همچنان مردی نخچیر گیر. 2 پیکان به جای سرو بر سرش، به خون اندرون لعل گشته برش. هیون را سوی جفت دیگر بتاخت، به خمی کمان مهره در مهره ساخت. به گوش یکی آهو اندر فکند، پسند آمدش بود جای پسند. بخارید گوش آهو اندر زمان، خدنگ نهاد آن زمان در کمان. سر و گوش و پایش به یک جا بدوخت، بران آهو آزاده را دل بسوخت. بدو گفت چون است ای ماه روی، روان کرد آزاده از دیده جوی. ابا شاه گفت این نه مردانگیست، نه مردی تو را خوی دیوانگیست. بزد دست بهرام او را ز زین، نگونسار برزد بر روی زمین. چون این گفت که ای بی خرد چنگ زن، چی بایست چندین به ما برشکن. اگر کند بودی کشادی برم، از این زخم ننگی شدی گوهرم. هیون از بری ماه چهره براند، برو دست و چنگش به خون در فشاند.
هنر نمودن بهرام در شکارگاه. دیگر هفته با لشکر سرفراز به نخچیرگه رفت با یوز و باز. بری برز کوه یکی شیر دید، کجا پشتی گور همه بردرید. برآورد زاغ سیه را به زه، به تندی نشست و سه پر زد گره. دلی گور بردوخت با پشت شیر، پر از خون هزبر از بر و گور زیر. دیگر هفته نعمان و منظر براه، همی رفت با او به نخچیرگاه. بس نامور مردم از تازیان، کز ایشان بودی راه سود و زیان. همی خواست منظر که بهرام گور، بدیشان نماید سواری و زور. شترمرغ دیدند جایی گله، دوان هر یکی چون هیونی یله. چو بهرام گور آن شترمرغ دید، به کرداری بادی دمان بردمید. کمان را بیمالید جنگی به چنگ، بیزد بر کمر 4 تیری خدنگ. یکایک همی راند اندر کمان، بدین تا سر آرد بر ایشان زمان. همی پر بشکافت بر تیز تیر، بدان سان زند مردی نخچیرگیر. به یک سوزن این زان فروتر نبود، همان تیر زین تیر برتر نبود. برفت و بدید آن که بود نامدار، به یک موی بر بود زخمی سوار. همی آفرین خواند منظر بروی، همان نیزدارانی پرخاش جوی. بدو گفت منظر که ای شهریار، به تو شادمانم چو گلبن ببار. مبادا که خم آورد ماهی تو، وگر سوست گردد کمرگاهی تو. همانگه چو منظر به ایوان رسید، ز بهرام رایش به کیوان رسید. فراوان مصور بجست از یمن، شدند آن سران بر درش انجمن. بفرمود تا زخم او را به تیر، مصور نگاری کند بر حریر. سواری چو بهرام با یال و کیفت، بلند اشتر زیر و زخم شگیفت. کشاده بر و چرب دست و زور، کمان مهره و آهو و شیر و گور. شترمرغ و هامون و آن زخم تیر، ز قیری سیه تازه شد بر حریر. سواری برافکند بر شهریار، فرستاد نزدیک او آن نگار. فرستاده چون شد بری یزدگرد، همه لشکر آمد بر آن نامه گرد. همه نامداران فرو ماندند، به بهرام بر آفرین خواندند. وزان پس هنرها چو کرد آشکار، همی تاختندی بری شهریار. آمدن بهرام با نعمان نزد پدرش یزدگرد.
پدر آرزو کرد بهرام را، چه بهرام خورشید خودکام را. با منظر چنین گفت بهرام شیر، که هر چند مانم به نزد تو دیر، همان آرزوی پدر خیزدم، چو ایمن شوم دل برانگیزدم. برآراست منظر چو بایست کار، ز شاه یمن هدیه شهریار. ز اسپان تازی به زرین ستام، ز چیزی که پرمایه بردند نام. ز برد یمانی و تیغ یمن، دیگر هرچی بود معدنش در عدن. چو نومان که با شاه همراه بود، مرو را به نزد پدر جاه بود. چنین تا به شهر ستخر آمدند، ز شاهان همه داستانها زدند. وزان پس چو آگاهی آمد به شاه، ز فرزند و نومان تازی براه. پذیره شدندش همه موبدان، ز درگاه بیدار دل بخردان. چو از دور بهرام را دید شاه، بدان فر و آن شاخ و آن گیردگاه. شگفتی فرو ماند از کار اوی، ز بالا و فرهنگ و دیدار اوی. فراوان بپرسید و بنواختش، به نزدیک خود جایگه ساختش. به برزن درون جای نومان گزید، یک کاخ بهرام را چون سزید. فرستاد نزدیک او بندگان، چو اندر خور آمد پرستندگان. شب و روز بهرام پیش پدر، همه از پرستیش نخارید سر. چو یک ماه نومان ببود نزد شاه، همه خواست تا باز گردد براه. به شب کس فرستاد او را بخواند، برابرش بر تخت شاهی نشاند. بدو گفت منظر بسی رنج دید، که آزاده بهرام را پرورید. بدین کار پاداش نزد من است، شمار شما اورمزد من است. پسندیدم این رای باسنگ اوی، که سوی خیرت بینم آهنگ اوی. تو خود دیر ماندی بدین بارگاه، پدر چشم دارد همانا براه. ز دینار گنجش 50,000، بدادند با نامه شهریار. ز آخر به زرین و سیمین ستام، 10 اسپی گرانمایه بردند نام. ز گستردنی ها و هم بنده نیز، ز رنگ و ز بوی و ز هر گونه چیز. ز گنج جهاندار مهران ببرد، یکایک به منظر و نومان سپرد. ز شادی در بخشش اندر گشاد، بر اندازه یارانش هدیه بداد. به منظر یک نامه بنوشت شاه، چنان چون بود در خوری پیشگاه. به آزادی از کار فرزند اوی، که شاه یمن جست پیوند اوی. به پاداش این کار یازم همه، به چونین پسر سرفرازم همه. یک نامه بنوشت بهرام گور، که کار من در تباه است و شور. نه آن بود امید من نزد شاه، کز این سان کند سوی کهتر نگاه. نه فرزندم در نه چون چاکرم، نه چون کمتر شاددل بردرم. به نومان بگفت آنچه بودش نهان، ز بد راه و آیین شاه جهان. چو نومان برفت از در شهریار، بیامد بری منظری نامدار. بدو نامه شاه گیتی بداد، ببوسید منظر به سر برنهاد. وزان هدیه ها شادمانی نمود، بران آفرین آفرین برفزود. وزان پس فرستاد اندر نهفت، ز بهرام چندی به منظر بگفت. چو آن نامه برخواند پیشش دبیر، رخی نامور گشت همچون زریر. همان در زمان زود پاسخ نوشت، سخنهای با پند فرخ نوشت. چنین گفت کی مهتری نامور، نگر سر نپیچی ز راه پدر. به نیک و بد شاه خرسند باش، پرستنده باش و خردمند باش.
بدیها به صبر از میهان بگذرد، سر مرد باید که دارد خیرد. سپهری روان را چنین است رای، نداریم با رای او هیچ پای. دل را پر از مهر دارد سپهر، دل را پر از جنگ و آژنگ چهر. جهاندار گیتی چنان آفرید، چنان چون چراند بباید چرید. از این پس تو را هرچی آید بکار، ز دینار و از گوهر شاهوار. فرستم نگر تا نداری برنج، نه ارزد ز رنج تو آگنده گنج. ز دینار گنج کنون 10,000، فرستادم اینک به رسم نثار. پرستار کو رهنمای تو بود، به پرده درون دلکشای تو بود. فرستادم اینک به نزدیک تو، که روشن کند جان تاریک تو. هر آنگه که دینار بردی بکار، گرانی مکن هیچ بر شهریار. که دیگر فرستند بسیار نیز، از این پادشاهی ز هر گونه چیز. پرستنده باش و ستاینده باش، به کار پرستیش فزاینده باش. تو آن بدخویی را ز شاه جهان، جدا کرد نتوانی اندر نهان. فرستاد از آن تازیان 10 سوار، سخنگو و بینادل و دوستدار. رسیدند نزدیک بهرام شاه، ابا بدره و برده و نیکخواه. خردمند بهرام از آن شاد شد، همه دردها بر دلش باد شد. و آن پس بر آن پند شاه عرب، پرستش همه کرد در روز و شب.
نمودن هنری از اجل جهل نمودن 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 شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، منظم آواز معرفت خالق، صدا بردار برنای نظام. شاد و پیروز باشید.